امروز روز صبح روز بعد دیشب دیگه. اون ویدیو قبلی که گذاشتم در راستش دیشب بودن 10 اینا شب شاممون رو خوردیم. سوال اینه که الان 10 صبح چی خوردیم؟ 10 صبح چی نخوردیم. چرا؟ چون فاستینگیم. چرا فاستینگیم؟ چون خوبه. بشینیم خوبه. تا که چیزی نمیخوریم تا مثلا 2 بعد بعد از اون طرف از 2 تا 10 شب دوباره خواهیم خورد. 8 ساعت میخوریم، 16 ساعت چی نمیخوریم. در واقع به این معنی نیستش که مثلا کم بخوریم یا حالا کم هم میخوریم. منظور اینه که اون چیزهایی که میخوای بخوری بین 8 ساعت ساعت 2 تا 10 شب بخور، 16 ساعت رو نخور. چراشو خواهید دید دیگه، تاثیرشو میبینید. ما هم دیگه برسیم دفترمون و شمشیرها رو درارید که داریم میریم سر کار. و جنگ حقیقی یک مرد نه تو باشگاه بلکه سر کارشو که اتفاق میفته، اونه که مهمه. این هم مهمه، اون هم ولی مهمه. کدوم مهمتره؟ میتونید کامنت کنید و نظرتون رو در این رابطه با ما به اشتراک بذارید. هرچند نظر ما رو نمیتونید تغییر بدید، نظر ما همین که هست میمونه، مگر اینکه واقعا نظر خفنی بدید. پس بهترین و خفن‌ترین نظراتتون رو برام بذارید. من گفتم که پایبند به رژیم هستم. این تصویر الان کل آفیس KFC گرفتیم بزنیم، ولی حاجیتون میخواد بره غذای سالم بزنه. اینجوری آدم باید پایبند باشه. گفتم مرد مسیرش رو خودش پیدا میکنه. چه چیزی منظورم بود. ما امروز شوتینگ داشتیم، شلوغ بودیم افتضاح. نهارا هم که حالا رسید ولی خب البته وفا ما چون قول دادیم که قبل اینکه اون ساختمون 3 تا بره بالا و 3 تا میایم پایین دیگه نشد که KFC رو بزنیم. بعد حالا من فاستینگم قرار بود 2 تموم شه ولی الان ساعت 3. حالا دارم اینجا زیر دفترمون یه فروشگاهی غذای سالم داره و میره خودت انتخاب میکنی چی میخوای و اینا. چیزای سالم خوب داره. اکثر این غذاها به شکل خیلی سالم تهیه شدن. it's fine. خب این غذا الان سرد. بنابراین ما میریم اینجا مایکروویو دارن خودشون، بزنیم تو مایکروویو. اشاب چنگالا اینا که میتونید اینجا بردارید، اینجا بهتون قهوه میدن و خریدین اینجا حساب میکنیم. اینجا یه سری آب میدن همه طبیعی. بعد اینجا یه سری دسر و چیزای اینطوری داره، اما اقسام شیرینی‌جات. بعد اینجا هم باز یه سری چیزا داره که آماده است، مثلا سالاد میوه از اینجور چیزا دیگه، یه سری اسنک های مختلف. چطوری؟ مخلصم. آقا یه سویا سس. بله 2 تا سویا سس داشتیم، تا نمک فلفل اینا. اینم تموم شد. این و گرم شده قشنگ رو بریم بزنیم. این مرغه گیریل و قشنگ مشتی. همونطور که از صورت بنده پیداست ما خیلی خستیم. یه ساعت بیشتر بوده مثلا بودیم اول شروع بودیم امروز دیگه. امروز باشگاه نداشتیم، امروز فقط داشتیم. تا همین داشتم خوب پیش رفتم. این افت انرژی هم علتش همین شروع رژیم است، وگرنه که همچین افت انرژی معمولا ندارم من. اینو فعلا باید تحمل، چون در روزهای عادی خیلی پیش میاد که من بیشتر بمونم سر کار و بالاخره کار زیاده باید انجام بشه. هوا هم تاریک شده و میریم به سمت منزل. ما خسته و پاره اومدیم خونه، گفتیم وزنه بکنیم. خیلی 115 و 1 از دیروز تا الان. دیروز 116 و 4. 1 ماه 3 کیلو تا اینجا کاهش. شروع روز سوم. اوضاع عالیه. داره میره. اهداف داره میره. امروز شنبه است و شنبه ها من کمتر کار میکنم، زودتر میام خونه. بنابراین چون زودتر کارم تموم میشه، اگه اوکی امروز بریم خرید چی؟ چیزای رژیمی و حالا هلسی و اینا. بریم چیا باید بخریم. بذاره فروشگاه بالی هم بریم اونجا رو بتونیم.
از آن بهترین پلنه در سطح شهر کارهای عقب موندمون هم انجام بدیم و برگردیم بریم باشگاه. بعدا هم درد میکنه واقعا. الان داشتم از این ماساژگانه داشتم جایی که درد میکرد و فش میدادم رفت میشه. این دردا موقته. بچه ها بندری درست کردن تو دفتر، بعد هی به من میگم بیا، ولی من نمیام. چیه؟ با من کار داری؟ من بندری نمیخورم، به خدا رژیمم. میگم رژیمم. آقا بگی من گفتم بیا به خاطر اینو یه کوچولو آخر خوردیم. این نون هم گذاشتم زیرش که روغنشو بگیم. من نون نمیخورم. اون وقت همه میخندم بیادبا. آقا تمرین امروز من تموم شد. من اگه فکر کنم خیلی عرقم نکنم بخاطر اینکه با این حوله خوش میکنم و اینا کلی عرق کردم. من یه داستانی که دارم اینه که فکر میکنم که هر بار که من خواستم برم مثلا با یه مربی ورزش کنم و هر بار خواستم که این کار رو حرفه‌ای انجام بدم، همیشه با یه برنامه به شدت سختی مواجه می شدم که برای من توی اون لول کار نشدنی به حساب میاد. فکر میکنم که نمیتونم، از پسش بر نمیام. چرا؟ چون واقعا اون برنامه سنگینی بود. این منو به این واداشت که فکر کنم، خیلی فکر کنم و نتیجتا به این موضوع رسیدم که مربی هایی که مثلا میخوان بیان به کسی که اضافه وزن شدید داره مثل من وقتی میخوان برنامه بدن، چون خودشون هیچ وقت توی اون شرایط نبودن. خب کسی که مربیه از اولش لایف استایلش طوری بوده که مربی شده، یعنی از اولش داشته ورزش میکرده، هیچ وقت این شرایطی که من توش بودم رو هم نداشته. بنابراین درکی از شرایطی که من توش هستم نداره. اون اگر من نتونم یه کاری رو توی تمرین انجام بدم اسمش رو میذاره تنبلی، اوکی؟ ولی من واقعا نمیتونم اون کار رو انجام بدم با توجه به شرایط بدنیم توی اون وضعیت. با یک تئوری الان دارم ورزش میکنم. اون تئوری اینه که میای باشگاه ورزش میکنی تا جایی که حالت خوبه. هر وقت حس کردی که حالت داره خراب میشه دیگه ادامه نده. پاشو برو بالا. حالا شد 5 دقیقه، شد 10 دقیقه، 20 دقیقه، نیم ساعت. نه، قرار نیست بیای 3 ساعت وقت تو باشگاه بگذرونی. اصلا من مال این کار نیستم. من اگر قرار باشه روزی 3 ساعت وقت تو باشگاه بگذرونم، هیچ وقت بعد این آدمی که الان هستم نمیتونم باشم. این نمیشه. زندگیم تغییر میکنه و من این تغییرها رو دوست دارم تا جایی که متعادل باشه. برای من امروز متعادل باشه. از یه جایی به بعد تواناییم بیشتر بشه، ولی بیشترم میگم چرا که نه، ولی منطقی باشه. نه اینکه مثلا 3 ساعت 2 ساعت بری. چه کاری اصلا، چه نیازیه به این کار؟ اگر شما از پس این موضوع بر نمیایی که بیایی مثلا اون چیزی که مربیت برات نوشته رو مو به مو انجام بدی، اصلا حس نکن که تنهایی. فقط تو نیستی که تو این شرایط هستی. فکر کنم هر کسی که اضافه وزن داشته باشه و یک بار اومده باشه حداقل باشه به این نتیجه رسیده که ای بابا چرا انقدر سخته. به نظرم بهتر اینه که با مخ خودت بری جلو تو این شرایط، چون مخ هیچ مربی به ذهنیت من نخورد. در نهایت من نتونستم باش کنار بیام. نشد، واقعا نشد. اگه میشد که الان این نبود وضعیت. با ذهن خودم میرم جلو، اون چیزی که فکر می‌کنم درسته رو انجام میدم. تاش اگه آسیب موند، آسیب برای منه. اگر اتفاق مثبتی افتاد، اونم برای منه. نکته بعدی اینه که ما اینجوری نبوده که حالا خیلی هم بیگانه بوده باشیم با ورزش کردن اینا. از بچگی حالا ما کلاس ژیمناستیک و تکواندو اونا همه اینا رو رفتیم، ولی من خیلی زود ورزش زده می‌شدم. دیگه وضعیت رو حال نمی‌کردم باهاش. کلی خوندم در موردش. کاریو بدون تحقیق انجام نمیدم. اگر امروز به این نتیجه رسیدم که این ورژن برای من مناسبه، پشتوانش یه تفکری، یه چیزی بوده، یه مطالعه‌ای بوده. اینجوری نیست که مثلا حالا باری برزد بریم ببینیم چی میشه. و من کاری که دارم میکنم، من فعلا کربوهیدرات دارم مصرف نمیکنم، شکر دارم مصرف نمیکنم و تا جای ممکن دارم پروتئین مصرف کنم، چون ورزشی که میکنم هوازیه. نوع تغذیه‌ام جوریه که چربی بسوزونم و از اون طرف عضله نسوزونم. این کاریه که من الان دارم میکنم. بس سلام. بریم که کلی کار داریم در ادامه روز. استخرم نمیخوام برم، رفیقم اینجا بود اومدم سر بزنم و بعدم بریم. کلی کار داریم. خب آقا من قرار بودش که برم خرید کنم، کاریات کنم، روز بریم، ولی نشد. راستش از باشگاه که برگشتم
یکی دو تا تماس کاری دریافت که خیلی کارم زیاد شده، نشد که بشه. انشالله اون برنامه میمونه واسه فردا دیگه. الان این شام رژیمی تو کلم زدیم جاتون خالی. اگه سوال شاید باشه که چی خوردی؟ آقا ما برداشتیم گوشتو، همین گوشت خورشتی رو ریختیم روی چیز تخت گوشت، با چاقونجی تق زدیم ساتوریش کردیم، یه ذره واکنه خودشو، نمک، فلفل، یک کمی روغن زیتون یه همین زدیم و گذاشتیم رو گریل. جاتون هم خالی. الان می‌خوایم بشینیم رو تراس کتاب بخونیم. هوای این روزهای دبی خیلی خوب شده. این یکی دو روز یهو اون گرمای افتاده. همین یه هفته پیش میومدی شور عرق می‌ریخت، ولی الان اونو نداره. این کتاب هم کتاب باحالیه. استعداد نافرمانی، نافرمان باشید دوستان، همواره نافرمان باشید. کتابا رو بخونید، باحاله. روز 4 این چالش ماست. یا 113.6 116 و چند بودم؟ 116.4 بودم. 3 و 2 کم شده. روز 4 ما روز عجیبیه. این ویدیو رو میخوام تمام کنم. امروز هم یک شنبه است و روز تعطیل ماست. ما هم داریم میریم یه قهوه بگیریم این بغل. این اون چیه؟ یه دونه تیم هورتونز اون تمام تالو قرمزه، نمیدونم میگم توش. هم استارباکس اینجا. اون تیم هورتونز من خیلی دوست دارم، یه برند کاناداییه. استارباکس هم که استارباکس دیگه. قهوه خونه خوردم ولی اصلا اون کاری که باید با میکرد و نکرد. خیلی همچین چشامو ببین اینه. میگیم استارباکس. آیس امریکانو پلیز. Thank you so much. واقعا این خوشمزه ها رو آدم ببینه و نخوره. من خیلی کورستان میخورم و اراده دیگه باید اراده کرد و یه عالمه چیز خوشمزه که قرار نیست بخوریم. من تنها نکته‌ای که فقط میخوام بگم اینه که آقا این مسیر اصلا مسیر سختی نبود. خیلیش اصلا سخت نبود و همین الان هم من جلو آینه وای میستم یه فرقایی دارم میبینم. فقط شروعش کنید دیگه بابا، شروعش کنید. زیادم به حرف کسی گوش نکنید. آقا من به حرف کسی گوش نکردم تا اینجا جواب گرفتم. بیا منظورم اینه که مطالعات رو بکن. ولی آقا نیازی نیست حتما یکی بالا سرت باشه که مثلا بهت بگه چی درسته چی غلط. همه اون اطلاعاتی که نیاز داری آلردی هست تو اینترنت، تو کتابا هست. برو بخون خودت و خودت بهترین تصمیم بگیر. با اراده خودت برو جلو، نذار یکی پوشت کنه. چرا؟ چون یکی پوشت میکنه جواب نمیگیری. تو کیس من حداقل این بوده، یعنی هر وقت یه نفری خواسته منو پوش کنه من درم. من چون از این تمایی هم که اصلا نمیتونم بپذیرم یکی بهم بگه چی بکن چی نکن. وقتی فضا اینه و نمیشه دیگه آقا، نمیشه. رو من جواب نمیده، رو بقیه شاید جواب، رو من جواب نمیده. بنابراین روز خیلی خوبی رو براتون آرزو میکنم. آقا این ویدیوها رو اگه میبینید حال میکنید سابسکرایب کنید. حالا ما نمیگیم توی ویدیوها که سابسکرایب کنید، شما زیاد چیز نکنید، سابسکرایب کنید داداش. لایک بزنید، نظر بدید، حتی اگه مخالفید نظر بدید، ما هم مخالفتمون رو نسبت به شما اعلام کنید. بریم جلو ببینیم چی میشه. دمتون گرم، دوستتون دارم و اینکه چیز کنیم، بریم قسمت بعدی. قسمت بعدی خفن‌تر خواهد بود. تو قسمت بعدی رفیقمونم قراره بهمون جوین شه تو فیلم برداری، یکم کمک کنه، یه مقداری جوری دوربین تو دماغ من نباشه یه جایی. حتی همش نیستش، یه جایی هستش. بریم ببینیم چی میشه. مخلصیم. فعلا.